بچه یک سری نکاتی رو براتون نوشتم داخل این دفتر، میخوام تک تک این نکات رو بهتون بگم و همینطور یک سری سوالاتی رو که مخصوص روز تست ازم پرسیدی و توی این دفتر نوشتم میخوام تک تکش رو جواب بدم. یه سری موارد هم بهتون میگم که بازیکن‌های آماتور انجام میدن. ازتون خواهش میکنم که بعد دیدن این ویدیو شما دیگه این موارد تکرار نکنید. بازیکن‌های آماتور تو روز تست میان لباس مثلا بارسلونا میپوشن، لباس رئال میپوشن، منچستر، از این لباسا میپوشن و همینطور میرن مثلا استوکای خیلی گرون و برند میگیرن، مثلا نوع اصلا نو بودنش معلومه. مربی متوجه میشن که شما یه بازیکن آماتوری هستی. از کجا؟ از اینکه شما یه لباس یه تیمی رو نپوشیدی. پس خیلی مهمه که اگه شما سال پیش جایی بازی کردی بگو که با یه لباس فرم همون تیم سابقت بری تست این تیمی که میخوای بری، چون دید مربی بهت عوض میشه و متوجه میشه که تو سال پیش یا فصل قبل جایی بازی کرد. من مربی فقط نگاه میکنم که ببینم تو مهارتت چطور، اصلا برند اون استوک تو یا اصل بودن و فیک بودنش اصلا نگاه نمیکنم. نگاه میکنم که ببینم تو میتونی اون شرط فنی رو از خودت نشون بدی. پس الکی هزینه نکنید برای روز تست برید لباس بگیرید و کفش آنچنانی بگیرید تا مثلا به خیال اینکه با این لباس و با این استوک حتما قبول بشه. کاری که بازیکن آماتور دیگه انجام میدن اینه که میرن سوالات الکی میپرسن. این شما روز تست اومدی نرو الکی بپرسی آقای مربی من کجا باید تست بدم، چه تستایی رو بدم. اینا نشون میده که یه بازیکن آماتوری. به جای این کار بیا نگاه کن ببین بقیه بازیکن‌ها و بقیه کسایی که اومدن برای تست دارن چیکار میکنن و همون کار رو شما انجام بده. یه کار خیلی مشخصیه دیگه. شما میری توی اون تستا شرکت میکنی، بهتون میگن که آقا بیا اسمتو بنویس، شماره تلفن، نمیدونم مشخصاتو بنویس و حالا اکثر تیم‌ها هم فوتبال میزنن، یعنی کار تمرینی نمیچینن برای شما که شما خودتون رو نشون بدید. فوتبال میزنن و شما باید توی اون فوتبال خودتون رو نشون بدید. حالا شما تا اینجا پیش اومدی، مربی گفته چی خب حالا بشینید میخوایم یارکشی بکنیم و نسبت به پستتون میخوایم تیم بچینیم. اگه مربی ازت پرسید که پستت چیه، یه پست تخصصی حتما داشته باش. اینجوری نباشه که تو بهش بگی که من دفاع راست میتونم، نمیدونم هافبک وسط میتونم، مهاجم میتونم، دفاع آخر میتونم. این نشون میده که تو یه بازیکن آماتوری. یا اینکه مربی مثلا وقتی میگه دفاع راست تو دستتو بلند بکنی، هر پستی رو اسم میبره تو دستتو بلند بکنی، این هم خوب نیستش. این نشون میده که تو اصلا هیچ آگاهی از پستت نداری. بهتره که یه پست تخصصی داشته باشی و یکی دو تا پست دیگر رو که حالا مربوط به همون پسته تو بکت باشه که مثلا بگی که من تو این پست هم میتونم بازی بکنم. یا از این دیالوگا استفاده نکن که آقا هر جا گذاشتی ما بازی میکنیم. این بازم نشون میده که شما یه بازیکن آماتور. مثلا من میگم که من دفاع چپ پست تخصصیمه ولی هافک چپ هم میتونم بازی بکنم. مورد بعدی که بازیکن آماتور انجام میدن اینه که میان مثلا چون تعداد تستیا زیاده میان مثلا به مربی یا به کمکا میگن که آقا ما کی میریم تو، منو کی تعویض میکنی، آقا ما بازی میکنیم امروز. از این دیالوگا این هم نشون میده که تو یه بازیکن آماتوری و تا حالا تست ندادی. روز تست خب وقت خیلی کمه، یعنی فرصت خیلی کمه و اون تیم هم برای اینکه تیمشو کامل بکنه تستگیری گذاشته و میخواد ببینه که از بین اون بازیکن‌ها مثلا تو اون پستی که کم داره یا بازیکن ضعیفی داره میخواد اون تقویت بکنه اون پستشو. ارجحیتش اینه که از اون بازیکنایی که تو اون پست ضعف داره اول اونا رو یه محک بزنه بعد بقیه بازیکن‌ها. فرصت بهت کم رسید توی تست، این طبیعیه. یعنی توی هر تیمی که شما برید تست بدید فرصت خیلی کمی میرسه، مگه اینکه حالا خیلی معدود تیمایی باشه. من خودم سعی میکنم اگه تستگیری انجام بدم 2 الی 3 جلسه به بازیکن فرصت بدم که خودش رو بتونه نشون بده. ولی اگه بهتون وقت نرسید بدونید که یه چیز طبیعیه و شما باید انقدر از لحاظ فنی و بدنی آماده باشید که اگه یه توپ هم بهت رسید بتونی
بهترین تصمیم، بهترین عملکرد رو از خودت نشون بدی. میشه باید حواست باشه که همون اولین توپی که بهت میرسه ممکنه آخرین توپ باشه، پس باید بهترین تصمیم و بهترین عملکرد رو روی این توپ داشته باشی. پس خیلی مهمه که قبلش تمرینات تکنیکی، تمرینات بدنی انجام داده باشی و خودتو آماده کرده باشی برای روزای تستگیری. اگه میخوای یه تمرین کاملا اصولی، حالا هم فنی هم بدنی داشته باشی، میتونی از این پلیلیستی که اینجا میذارم استفاده بکنی. من کلی تمرین کاربردی که فاکتورهایی که خیلی مهمه برای مربی‌ها رو توی این پلیلیست تک تکشون رو تمرین دادیم، از تمرینات هوازی، بدنی تا تمرینات تکنیکی، انواع مختلفش رو تو اینجا طراحی کردم و ویدیوهاشو براتون گذاشتم. میتونید از این تمرینات استفاده بکنید و سطح فنی و بدنی خودتون رو خیلی راحت بیارید بالا. یکی از نکاتی که روی تستگیری ها خیلی مهمه اینه که زبان بدن شماست. یعنی شما توی روزهای تست چجوری زبان بدن نشون میده که یه بازیکن بی اعتماد به نفس و ترسویی یا یه بازیکن با اعتماد به نفس با روحیه و جنگنده. خیلی فرق داره. یعنی مربی‌ها یا هر شخصی که از بیرون نگاه میکنه شما رو حین بازی یا کنار زمین دارید حالا آماده میشید برای تستگیری، میفهمه که شما یه بازیکن جنگنده هستی که با اعتماد به نفسه یا یه بازیکنی هستی که ترسو و میخواد بره تو بازی و اون عملکردش رو نتونه نشون بده. یه جوری شما باید یه بازیکنی باشید که پررو باشه ولی با ادب، پررو فوتبالی. مربی‌ها بهش میگن پررو فوتبالی. شما باید اینجور بازیکنی باشید. ارتباط کلامی داشته باشید. ارتباط کلامی یعنی این که شما باید با بازیکنایی که دارن کنارتون بازی میکنن یا هم پست همید یا تو پستای همدیگه نزدیک، حتما باید اسم این بازیکن‌ها رو یاد بگیری و توی بازی اسمشون رو صدا بکنی. این خیلی تاثیر میذاره رو دید مربی به شما. مثلا شما بری تو بازی بگی مثلا هی پاس بده، اینجام نمیدونم فرار کردم، این مثلا زیاد آنچنان دلچسب نیست. ولی بازیکنی که بیاد بگه محمد پاس بده، محمد فرار کردم، رضا توپو بگیر، این میشه اون بازیکنی که میتونه ارتباط کلامی برقرار کنه، میتونه ارتباط بگیره سریع با بازیکن‌ها و این برای هر بازیکنی خیلی خوبه و مربی قطعا به این نکات توجه میکنه. بعضی از بازیکن‌ها میرن داخل زمین و فقط درجا وای میستن، تحریک خاصی ندارن، نه فرار میکنن نه میان به دفاع مثلا کمک بکنن یا تو کارهای هجومی کمک نمیکنن، کارهای ترکیبی نمیان خودشون دخالت بدن و اینجور بازیکن‌ها هم عملاً توی تستگیری‌ها آنچنان مربی‌ها بهشون بهای نگاه نمیکنن. شما تو حین بازی نباید یه جوری گیج بزنید. چجوری یه بازیکن گیج میزنه تو حین بازی؟ دلیلش چیه؟ دلیل اصلیش اینه که این بازیکن آگاهی لازمو نداره. حالا منظور از آگاهی یعنی چی؟ هم میتونه آگاهی از خودش باشه که ندونه باید وظایفش توی اون پست چیه، چیکار باید بکنه، شوهای حرکتیش چجوریه، باید چه تکنیک چه مهارتی رو باید توی اون پست داشته باشه و همینطور آگاهی محیطی که یکی از فاکتورهای مهم برای هر بازیکنه. فرقی نمیکنه شما پستتون دروازه‌بان باشه، مهاجم باشید، هافبک باشید، مدافع باشید، فرقی نمیکنه. شما باید یاد بگیرید که تو حین بازی آگاهی محیطی بگیرید و آگاهی محیطی هم که یه کار خیلی ساده‌ای که میتونم اینجا فقط بهتون آموزش بدم اینه که حین بازی قبل از اینکه توپ بهتون برسه شماهاتون رو نگاه بکنید و ببینید که تو کدوم فضا قرار دارید و چه بازیکنی کنار دستتونه میتونید بهش پاس بدید یا چه مدافعی روبروتونه و باید حالا دریبل بزنید، شوت بزنید. اینا فاکتورهاییه که توی آگاهی محیطی میتونه بهتون کمک بکنه و باعث بشه که تصمیم درست رو بگیرید. ساده بازی کنه اما فنیش. روز تست مربی‌ها از شما نمیخوان که شما حالا برگردون بزنی به عنوان مثلا مهاجم یا وینگری مثلا دریبلای خیلی خفن بزنی یا گلری مثلا کف دست توپو حتما از زیر تاق در بیاری. اینا رو نمیخوان از شما واقعا، چون این موارد خیلی کم و به ندرت توی بازی اتفاق میفته
مربی از شما میخوان که فقط بتونید ساده بازی بکنید ولی فنی و درست. یه جورایی ریسکه من بخوام کارهای خیلی خارق العاده و خیلی خفنی رو انجام بدم تو شرایط بازی و اون مهارت یا اون تکنیک هم حالا بزنه شانس بعد منو امروز نگیره و باعث بشه که من از دید اون مربی بیفتم و توی تستا قبول نشم. حالا جلسه تست تمام شده و این کار رو لطفا انجام نده. بازیکن آماتور این کارو میکنن، میرن مثلا به اون کارت به اون مربی میگن که آقا ما قبول شدیم کی بیایم، از این دیالوگا استفاده میکنن. این هم نشون میده تو یه بازیکن آماتوری. اگه شما بازیکنی باشی که اون تیم بخوادت، حتما وسط بازی یا وقتی که شما یه حرکتی رو انجام میدی که خیلی تکنیکی و مثلا فنی بوده، حتما میکشنت کنار. حالا کارت، کمک ها یا خود سرمربی یا مدیر عامل میاد باهات صحبت میکنه، میپرسه فصل پیش کجا بودی، چند سالته، اسمت چیه، پست تخصصیت چیه، اینا رو ازت میپرسن و این نشون میده که تو قبول شدی. ولی وقتی تو اون جلسه تستت ازت سوال نپرسیدن و مثلا آخر تمرین گفتن آقا هر کی رو انتخاب کردیم تماس میگیریم، بدون که 99% موارد با تو تماس نمیگیرن و الکی منتظر نمونید و برید توی تستای تیمای دیگه شرکت کنید. بریم سراغ نکات خیلی مهمتر، نکاتی که حالا بازیکنایی که فوتبال بازی کردن تجربه دارن این نکات میتونه بهشون خیلی کمک بکنه. البته بازیکن آماتور هم باید این نکات رو بدونن. اولین نکته یا اولین سوالی که اکثرا میپرسن اینه که آقا تست تیمای بزرگ چجوری بریم، اصلا بریم شرکت بکنیم، برمیدارن نمیدارن. اینا اول فصل اگه تجربه بازی کردن تو سطح بالا رو نداشتی، برای مثال مثلا توی سطح تهران تو آسیا ویژن بازی نکردی یا سطح کشوری لیگ برتر کشور بازی نکردی، به توصیه میکنم که توی تستای این تیم‌ها شرکت نکنید. مثلا توی تهران تیمایی مثل استقلال، پرسپولیس، پیکان، سایپا، کیا، اینا تیمایی هستن که بازیکن تستی ور نمیدارن. پس چجوری اینا بازیکن انتخاب میکنن؟ این تیم‌ها میان بازیکنایی که فصل پیش حالا توی سطح کشور یا توی مسابقات استان تهران عملکرد خیلی خوبی داشتن و میان شناسایی میکنن و باشون حالا صحبت میکنن برای فصل بعدی و به این شکل باشون قرارداد می‌بندن. شاید بگی که آقا استقلال مثلا تست میذاره هر سال، پیکان تست میذاره. بله منم میدونم تک تک این تیم‌ها تست میذارن و چون اینا یه جور تیم‌های دولتی هستن یه جور این تست‌ها فرمالیته است و در اینه که فقط بگن که آقا ما یه تست گذاشتیم. من با همکارام که توی اینجور تیم‌ها فعالیت میکنن، کار میکنن، صحبت میکنم، این جور تستا فقط فرمالیته است و برای اینه که حالا فدراسیون چون تاکید میکنن که حتما تستگیری انجام بدید و تستگیریتون آزاد باشه، فقط تست میگیرن که بگن که آقا ما تست گذاشتیم ولی بازیکنی رو انتخاب نکردیم، یا حتی میگن آقا ما بازیکن انتخاب کردیم، مثلا 2 تا انتخاب کردیم، ولی کی میاد بفهمه که آره آقا بازیکن انتخاب کردن یا نه. پس برای گام اول خوبه که توی تست اینجور تیم‌ها شرکت نکنید اگه مبتدی هستی. اگه بازیکنی هستی که تا حالا بازی نکردی، بیا تو سطح پایین‌تر تست بده. یعنی تیمی که تو سطح پایین‌تر داره بازی میکنه، مثلا حوزه است اگه تو تهرانه، یا دسته 2 مثلا تهرانه، تو این تیم‌ها برو تست بده. یا تیمایی که حالا توی مناطق کشور دارن بازی میکنن، دسته 1 کشورن، یا تیمایی که توی لیگ خود استانشون دارن بازی میکنن، توی اینجور تیم‌ها تست بده تا به اون تجربه و پختگی برسی تا بتونی تو هم یه روزی توی تیم‌های برتر انتخاب بشی و بازی. حتما رده سنی خودتو بدون، یعنی اینکه بدون که آقا نوجوان سال اولی، سال آخری، جوانانی، اینا رو حتما باید بدونی. اگه نمیدونی، من داخل کانال تلگرامم که آدرسش رو اینجا میذارم، میتونی عضو بشی. داخلش میذارم که رده‌های سنی توی استان تهران و شهرستان‌ها و مسابقات کشوری چجوریه و همینطور اگه بازم به مشکل خوردی میتونی داخل کامنت ها روز، ماه و سال تولدت دقیق برام بنویسی و بگی که آقا میخوام توی تهران توی تستا شرکت بکنم یا توی شهرستان‌ها. اینو برام اگه بنویسی من بهت کمک میکنم و میگم که توی چه سطحی میتونی
توی اون تستا شرکت بده. اگه بازیکنی هستی که سابقه بازی نداری، یعنی تجربه خاصی نداری و تو تیم خاصی هم بازی نکردی، اگه بازیکنی هستی که توی تهران میخوای توی تستا شرکت بکنی، بهتره که از سطح حوزه شروع بکنی. اونجا تستگیری‌ها خیلی آسان‌تره و اکثر تیم‌ها هم قبولت میکنن برای تستشون. اونجا میتونی خودتو ارتقا بدی، مهارتتو حالا از لحاظ بدنی، از نظر هماهنگی، کلا یه تجربه رو میتونی اینجا کسب کنی. بعد پله پله بیای بالاتر و حالا تو مرحله بعدی مثلا بیای توی دسته 2 شرکت بکنی، دسته 1 و حالا تو پله آخر که پیشرفت کردی، تجربه خیلی بالایی به دست آوردی، میتونی بری تو سطح آسیا ویژن و تو اون سطح بازی بکنی. این مسیریه که همه بازیکن‌ها طی میکنن و اگه شما میخواید موفق باشید و به اون حالا سطح بالا برسید، حتما باید این مراحل رو طی بکنید. اگه توی شهرستان هستی یا توی استان‌های دیگه هستی و میخوای فوتبال رو شروع بکنی، اول بهت توصیه میکنم که سریع بلند نشو بیا تهران. حالا فکر بکنی که چون تهرانه و میگن که تهران خوبه اگه بریم اونجا حتما پیشرفت، از این خبرها نیست. من مربیم، اکثر بازیکنایی که بهم پیام میدن از شهرستان میخوام بیان، یه چند سوال ازشون میپرسم، متوجه میشم این اصلا به در تهران نمیخوره و تو اون سطح نمیتونه پیشرفت کنه. شما اگه بیای اینجا پیشرفت آنچنانی نمیکنی و خیلی سخت میکشه. بهتره که توی استان خودتون، توی تیمایی که تو سطح استان دارن بازی میکنن، توی این تیما سعی بکن 1 سال 2 سال بازی بکنی، سطح خودتو بیاری بالا، بعد بری توی تیمایی که تو سطح کشوری هستن. یعنی اگه استانتون یه تیمی داره که تیمش تو سطح کشوری داره مسابقه میده، حالا دسته 1 یا برتر، خیلی خوبه که بری اونجا. اگه بتونی عضو این جور تیما بشی، خیلی کارت راحت تره. هم اونجا تو این سطح، تو سطح کشوری میتونی برای انتخاب تیم ملی تلاش بکنی، و یا اینکه تو اون سطح وقتی بازی میکنی، تیمایی که حالا توی تهران هستن مثل پرسپولیس، استقلال، پیکان، سایپا، این تیما بازی تو میبینن و اونجاست که بهت پیشنهاد میدن که بیای عضو تیمشون بشی. حالا تو سطح آسیا ویژن تهران که یکی از بالاترین سطح‌های مسابقات توی ایرانه، میتونی تو اون سطح خیلی راحت با طی کردن این مسیری که بهت گفتم برسی به اون مسیر و عضو این تیما بشه. مربی‌ها چه فاکتورایی رو تو روز تستگیری خیلی توجه به این بستگی به پست بازیت داره. یعنی مربی‌ها میان میبینن که آقا اگه تو وینگری میتونی وظیفه یه وینگر رو انجام بدی و نگاه نمیکنن که تو چند تا روپایی میتونی بزنی یا میتونی توپو پاتو دور توپ بچرخونی یا حرکت فری استایل بلدی. اینا رو اصلا نگاه نمیکنن. میان میبینن که تو اون پست تخصصی خودت میتونی وظیفه تو درست انجام بدی، مهارتشو داری یا نه. پس وقت الکی نذار روی یه سری حرکتای فری استایل و یه سری حرکتایی که مربی‌ها بهتون پیشنهاد میدن، میگن که این 3 تا حرکتو بزن، نمیدونم ویرام میکنی همه دفاع. اینا رو بیخیال. بیا فقط تمرکز بذار روی تمرینات تخصصی نسبت به پست خودت و این تمرینات انجام بده، چون قراره تو حین تستگیری و تو حین بازیمون وظیفه پست خودت انجام بدی. اگه نمیدونی وظیفه توی پستت چیه، من قبلا توی یه ویدیو کامل و جامع توضیح دادم تک تک پست‌ها رو، یا میذارم این ویدیو رو، میتونی از این ویدیو استفاده بکنی. حالی هم که یکی از بچه‌ها ازم پرسیده بود این بود که تست تیما رو از کجا متوجه بشیم، یعنی زمان شروعش اینا رو از کجا متوجه بشیم. یک سری پیجا هستش توی اینستاگرام که کلا لیگ پایه تهران رو حالا دنبال میکنن، تستگیری‌های تیما رو میذارن، نتایج همه این چیزا رو میذارن. میتونید از این پیجا، از این تستا آگاه بشید و همینطور من خودم هم سعی میکنم که تستگیری این تیما رو داخل کانال بذارم. تستایی که توی استان‌های دیگه هم حالا اکثر مربی‌ها میگیرن، اونا رو هم حالا من داخل کانالم میذارم. میتونید از این تستا آگاه باشید و توی این تستگیری‌ها شرکت بکنید. ولی حواستون باشه، ببین این چیزایی که حالا پیجا یا من میذارم، این دلیل نمیشه که حتما آقا رفتم اونجا اگه قبول شدم
این دیگه اوکیه و از هر لحاظ قابل قبوله. شما باید یه سری مواردی رو حتما رعایت بکنید، یه سری نکات رو حتما بدونید قبل از اینکه توی تستا شرکت بکنید. یه سری تیم‌ها هزینه میگیرن، باید بدونید که آقا هزینه عرف چجوری، اصلا تو چه حده، آیا باید هزینه بکنید هزینه نکنید، یا اصلا اون تیمی که داره میگه توی فلان سطح رمبازی واقعا همین هستش یا نه. تمام اینا رو میتونید توی سایت حالا هیئت فوتبال در بیارید، یعنی متوجه بشید که اون تیم مثلا میگه که من آقا آسیا ویژن هستم، آسیا ویژن تهران هستم، مثلا تست میذارن که ما تو آسیا ویژن تهران، ولی وقتی که شما برید توی سایت هیئت فوتبال استان تهران سرچ بکنید میبینید که این تیم مثلا توی آسیا ویژن استان تهران نیستش، بلکه مثلا این تیم توی سطح حوزه، تو سطح آسیا ویژن حوزه هستش. اگه کلا این موارد ریزو نمیدونیم، من قبلا تک تک این موارد رو داخل چندین ویدیو توضیح دادم، میتونید داخل این پلیلیست فوتبالیست شو برید و تک تک این ویدیوها رو ببینید و استفاده کنید.